تو دگر به پیشوازم دمی در نمی برآیی، تو دگر به لهجه خود بر من نمی سرایی. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد، تو دگر نمی توانی که میان پیرزنها ز من افتخار سازی به هزار و یک تمنا. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد، تو دگر فرار کردی به جهان سرد و خاموش، تو دگر نمی گشایی به لب رگانت آغوش که دهی دعای اقبال که ببخشی نیروی پر و بال. ز کنار خاک بودی به کنار خاک رفتی، ز ده مزار بودی به مزار پاک رفتی. شدی یاد جاودانی به مدار بی مدار زندگانی. چو به خانه ات درآیم همه بوی درد آید، دل من به درد آید ز خروج دردهایت. شنوم فغان شبها ز به هم فشرده لبهات، چو به یاد آورم من همه آن عذاب جانت، تب و سوز استخوانت فلج اجل نشانت. قلمم فلج شود زود همه هستیم کند دود، ز طواف کلبه تو دل من ز هم بریزد، به همه جهان ستیزد پسری غزل نویسد. که کجاست مادر من، که کجاست مادر دلاور من، پسری غزل نویسد اکنون غزلی عذاب بگوید، غزلی اگر بگوید غزلی تو را بگوید. که کجاست مادر من، که کجاست دولت سر من، تو کجایی مادر جان پس در نمی برآیی و دیگر با شیوه خود بر من نمی سرایی. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد، پسری عزیزم آمد.